نوشته داروهای جدیدی هستن و گفته با این داروها سالت دیگه مکارونی بسیار زیبا از چشم برم لردگان. و این که رفتم حالا داخل لوازم آرایشی آزاده مسئول کباب کردن هر وقت میام اینجا. منم دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و تا این موقع اوقات خوش امیدوارم حالتون خوب باشه. خب متاسفانه دوباره حسابمو بستن و الانم اومدم داخل بانک و واسه یه نفر میخواستم مقداری پولی انتقال بدم. متاسفم هر کاری میکنم بازش نمیکنم. ضامن این آقا هستم. این 560 میلیون بدهکار. متاسفانه هر کاری کردیم نتونستیم که حسابا رو آزاد کنیم و گفت تا مسئول وام ها بیاد و حدود چند روز طول میکشه تا بیاد. من این چند روزم نمیدونم چی کنم و واقعا دیگه ضامن کسی نمیشه. اون موقعش من ضامن میشدم زبجیر بودم و قدرت نگفتن اونو نداشتم، ولی الان راحت میتونم بگم. و بعد از این که این وام ها تموم شدن مسلما دیگه واسه کسی ضامن نمیشه. الان اومدم داخل قهوه کافه که یه قهوه‌ای بخورم چون تازه از مدرسه اومدم و واقعا خسته. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. مهر مدرسه است. حالا مدیر مدرسه گفته اینو به یک نفر تحویل بده و بعد از این چه اینو میخوام تحویل اون شخص دادم میخوام برم پیش دکتر روانپزشکم چون گفته بعد از مصرف این داروها دوباره باید برگردی پیشم و داروهای جدیدی واسه تجویز کنم. اما حدود نیم ساعت دیگه نوبت منه. فقط نمیدونم آدرس این کجاست. دست کنم ماشینم گذاشتیم داخل پارکینگ رو بریم. هوا هم نوجوان مردانه سرد شده. حالا من چند روز پیش یعنی دیروز نوبت گرفته بودم و الان نفر ششم هستم و هزینه ویزیت خانم دکتر حدود 14,000 تومان شد. که واسه من نوشته داروهای جدیدی هستن و گفته با این داروها دیگه حالا اختلال خواب و اینجور چیزا نداری. جستجو و رفتم به داروخونه بالاخره پیداش کردم داروهامو چون اکثر داروخونه ها که رفتم نداشتم. دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. الان ساعت 6:45 است. منتظر آقای اسحاقی هستم تا بیاد و بریم مدرسه. خب متاسفانه دیروز هم نتونستم ویدیو آپلود کنم که حتما دلیلشو بعدم بهتون میگم.
لطفا با من هم باشید. آقا چه خبر؟ سلامتی. آتزای آقای ساقیان رفته داخل مغازه تا واسه یکی از دانش آموزان حالا مقداری وسیله خریداری کنه. تو این دانش آموز متاسفانه از لحاظ ذهنی یک ذره مشکل داره و حدود 10 سالی هستش که داره کلاس سوم میخونه و فقط با این چیزا خوشحال میشه وگرنه از لحاظ درسی خیلی ضعیفه. منبلی فیلمک دیدی؟ ما که حالا بعد از تعطیل مدرسه میریم ولی دوستان هستن که بعد از ظهر هم تدریس میکنن و خودشون واسه نهار غذا درست میکنن. اسپاگتی داریم. اسپاگتی. چی داریم؟ اسپاگتی. اسپاگتی؟ سالاد هم دیگه؟ مکرونی. دیگه اینم سالاده که امروز درست کردم. آشپز رو بیریه اصلا ده دیر آشپز رو بیریه. ما از قبل آشپزیم. دوستان دوباره اومدیم بانک تا ببینیم این بار میشه حسابا رو باز کرد یا انشاءالله که بتونیم. منظره بسیار زیبا از چشمه برم لردگان و این که دوباره همون خانم چه گفتم همیشه میاد اینجا همون دقیقا زیر همون درخت نشسته. حالا اجر متوجه بشه. خیلی قشنگه مخصوصا برفایی که روی کوه نشسته. دوستان رفتم حالا داخل لوازم آرایش فروشی یه دونه تافت مو، یه دونه فلاکس، شامپو چون موام داشت ریزش میکرد از بچه طفل خوردم، شامپو بدن و ایوان با یه دونه هم ضد آفتاب چون واقعا اذیت میشن. حالا شونه هم که مخصوص سشوار کردن. بعد از این میخوام برم خونه خواهرم و حالا لباسم هم پیشش بیارم. وزم؟ چه خبر؟ آرتزای بیروسی. آرتزای؟ بی؟ چی کنی؟ بی اینه برو بده.
بگیر یه بشور خونه زنش بگوش من ماسکه باشه بشورش دار باید شکتی مکی دیگه این تابو پس حتما یک بسی سر خود که تیرتونه نیفی نشوری ما بخوام اینو بشورم هم اذیتی بود هم میشه اصلا خوش نیبود داخل او بخونه هوا سرده بونه؟ ها؟ یه چیپسی خواهی؟ نمیدونم تا اون چرا؟ تا خونه دارش یه نه؟ کتاب دیکته ها برو ایرو رزمنده ایرو بنویس بنویس سینکی نمیدش؟ این مرابه؟ نمیدونم؟ بنویس سرباز بنویس آزاده آفرین زا ز آ د د ای نه ای آخر تنها با نان نان ای اول ای وسط هم بگو نانه نه سکن نانه ای داره آخری سه داره ای یعنی زرنه درسته زرنه ای بزن ای وسط تازه تا ز ب مدرسه ر نه برو ای ر نه وای با چسب بوی خوب ای ر ای آی خودتو زیدی ای آی ر پاکن تو بیام رستوریه خب دل صاف کشیدیش بنویس ر نه بازم صافه ر بیا سکن ر مد ر ر یه دی ر بزن س غیر از آخر ای آخر چسب ای آخر چسب
آفرین. آمد. آ می ا د آمد. نقطه. آفرین. خیلی خوب. باشه. تموم آبی؟ با امضاش هم کنی؟ ها؟ تا امضاش کنست. خودکار دوری؟ خودکار. بیا با خودکار برو. دیر امضاش کنستی؟ آفرین. پسر خوب و با استعداد. 18 دی 1403. حالا بگید سویدا تا بخیریم برم کتی ممنوعیت تا هم برم. خب؟ برای بیاش بیاز ریاضی هم کنیم. این حالا دست اینه؟ دستش اینه؟ نه. این ما از زیریم. ما از زیریم. جلوتون هم فارسی جلویم و هم ریاضی. ما نگارش نیست. نگارش ایماد زیلوی. نگارش ایماد زیلوی. نگارش دیدیم ما کنیم. نگارش ایره. صفحه 66. روزگار نفخرم. نوش کن. الان فیلم میجوری؟ ها؟ نیجوری؟ نیجوری؟ حالا خواهرزاده من اگه میخوام فیلم بجورم خواهم فیلم بجورم. بیا این هستی فیلم بجورم. خوب الان؟ ها؟ ها. چی الان گوی سیسید؟ خوش داشت. داشتشو؟ چی سیشو؟ ها؟ دوید. با اون خب دوربین قشنگ بوده؟ خب دستت می آوردش. باش چلا. خب دوستان مسئول کباب کردن هر وقت میام اینجا من خودم هستم، چون دارم پیشرفت میکنم داخل آشپزی و هر روز آشپزیم نسبت به قبل بهتر میشه. دستتون رو بخورید. خب
تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. خب چند نفری از من درباره کانال پلرت سوال پرسیدن، ولی خب قبلا تصمیم گرفتم درباره سایر کانال ها صحبتی نکنم، ولی چون سوالشون زیاد بحث برانگیز نبود تصمیم گرفتم به این سوال پاسخ بدم. نوشتن که چرا طیبه دیگر در کانال پلرت فعالیت نمیکنه. خب حالا چیزهایی که من شنیدم و خبرهایی که به دستم رسیده حاکی از اینه کانال پلرت متاسفانه درآمد کانالش قطع شده در حال حاضر و یک مشکل فنی به وجود اومده. به خاطر همین فکر کنم طیبه یک کانال جدیدی باز کرده. به خاطر همین در این چند روز در کانال پلرت ویدیویی آپلود نشده و دعوایی بین اپراتور و طیبه رخ نداده. امیدوارم که جواب سوالتون رو گرفته باشید، ولی نمیتونم به سوالات بیشتری درباره این کانال پاسخ بدم. آیا یکی از اقوام باید از برادرزاده تیم و همسر باردارش مراقبت کند؟ داخل جوامع عشایری مخصوصاً رسم بر این بوده و الان هم رسم بر اینه که وقتی یک مرد یک شوهری فوت میکنه همسر اون مرد با برادر بزرگتر یا کوچکتر شوهرش ازدواج میکنه که از این بابت خیالشون راحت باشه که یک آدم مورد اعتماد و از خانواده خودشون دارن از بچه ها مراقبت میکنن و نگرانی برای اونا پیش نیاد. دوست عزیزی نوشته وقتی ابراهیم در گذشت کانال‌ها موسیقی غمگین پخش می‌کردند. یکی از خواننده‌ها مرد و دیگری زن. این دوست عزیز اسم آهنگ‌ها رو میخواد، من دقیقا نمیدونم کدوم آهنگ‌ها رو میگین، ولی خب یک خواننده هستش، خواننده زن نابینا که با وجود محدودیت‌هایی که داره پیشرفت قابل ملاحظه‌ای داشته در صنعت خوانندگی. اسم اون خانم آستاره هستش و صدایی بسیار دلنشینی داره و اگر در گوگل اینترنت سرچ کنید میتونید آهنگ‌ها و ویدیوهای اون خانم رو ببینید. از قبرستان‌های عجیب خود آداب و رسوم آن مرحوم برایمان بگویید. در منطقه سردشت و منطقه لردگون چون همه ارتباطهای نزدیکی با هم دارن و اکثرا همدیگه رو میشناسن، مراسمات تشییع جنازه و یک هفته بعد از رحلت اون مرحوم مراسمات خیلی شلوغ میشن. حدود چند هزار نفر در مراسمات شرکت میکنن، حتی در تشییع جنازه. این مراسمات واقعا پیچیده هستن. موقع تشییع جنازه فقط برای دفن کردن اون مرده میرن، ولی بعد از اینکه یک هفته از فوت اون مرحوم میگذره دوباره یک مراسمی میگیرن
به نام هفته اون مرحوم و کسانی که در این مراسم شرکت میکنند همراه خود مقدار پولی میبرند تا به خانواده متوفا بدن که واسه مراسمات زیاد بدهکار نشه. حالا اگر تونستم در ویدیوهای بعدی اطلاعات بیشتری در این باره میدم. اون تا یادم نرفته راستش مشکلی که واسم پیش اومده بود و نتونستم ویدیو ضبط کنم، متاسفانه با خبر شدم حالا پدرم ناراحتی قلبی پیدا کرده و من چون بچه اون پدر هستم واقعا نگران شدم و همین خاطر تماس تلفنی باهاش داشتم که از نگرانی خودم کم کنم، ولی متاسفانه اونطور که انتظار داشتم پیش نرفت و با سردی با من رفتار کرد، یا بگم اصلا جواب منو نداد. و این بود که بعد از اینکه با شماره خودم تماس گرفتم و جواب نداد، با یک شماره دیگه تماس گرفتم و بعد از خوردن 3 تا بوق جواب داد و منم چیزی نگفتم و قطعش کردم. ولی خب امیدوارم هر کجا هستش در سلامت باشه. دوست عزیز نوشته ممکن است متوجه نشده باشید اما درخواست پول کرده اید. نه دوست عزیز، من کلا در این کانال 2 بار درخواست پول کردم. اولیش به خاطر مدرسه مونوم بود که تعدادی از بینندگان لطف کردن و کمک فرستادن و اینکه دومی هم به خاطر حسه‌ای بود که سر سارا حالا کار میکرد و دانش آموزم بود. با پولای اولی، کمک‌های اولی خدا شکر تونستیم یک دانش آموز رو که چشمانشون ضعیف بود عمل کنیم و الان بینایی بهتری داریم. و در مورد درخواست پول برای دانش آموزی که سر سارا کار میکرد، متاسفانه حدود فکر کنم $25 کمک کردن که من همین پول رو شخصا بهش تقدیم کردم و تصمیم گرفتم حالا مقداری پول رو با اون دانش آموزی که گفتم التهاب مغز داره تقدیم کنم. هر چند ناچیزه حدود $50 میشه در ماه. خب در مورد همکارم سوال پرسیدین، آقای ابوالفضل اسحاقی، که سوء تفاهمی دوباره پیش اومده و فکر میکنید ابوالفضل اپراتور کانال پرنشوریز هستش. این فقط یک تشابه اسمی هست و اینکه ابوالفضل در حال حاضر هیچ گونه کانالی رو مدیریت نمیکنه و خودش هم کانالی نداره. دوست عزیزی نوشته آیا این درست است که زنان مجاز به شرکت در بازی‌های فوتبال یا فوتسال در ایران نیستند؟ خیر، این واقعیت نداره و تیم‌های در ایران وجود دارن، تیم فوتبال زنان که میتونن با هم دیگه مسابقه بدن و حتی اینکه
فکر کنم تیم خاتون بم اگه اشتباه نکنم در مسابقات آسیایی هم بازی میکنه و مقام دوم رو کسب کرده فکر کنم. آقا امران میخواستم بپرسم آیا فرهنگ یونانیان باستان بر ذهنیت ایرانیان تأثیر گذاشته است یا نه؟ مسلما تأثیر گذاشته. فیلسوفان بزرگی رو پرورش داده مثل ارسطو، فیثاغورس و خیلی از دانشمندان و علاوه بر ایران بر سایر جهان تأثیر بسیار زیادی گذاشته. حالا ایران و یونان در قدیم دوتا از کشورهای بسیار قدرتمند بودن در جهان که حالا با هم دیگه همین در حال جنگیدن بودن، ولی خدا رو شکر در حال حاضر هیچ جنگی بین ما وجود نداره. دوست عزیز دیگه نوشته چرا زنان رانندگی نمی کنن؟ دوستان عزیز، واقعا ایران اینقدر هم عقب مونده نیست از لحاظ فرهنگی. زنان در ایران رانندگی میکنن، حتی مربی زن رو داریم که به مردان آموزش رانندگی میدن. همونطور هم که گفتم شرط رانندگی کردن در ایران داشتن جایزنامه هستش که چه خانم و چه آقا میتونن در سن 18 سالگی برای کسب جایزنامه در آزمون شرکت کنن. آیا سن بازنشستگی وجود دارد؟ آیا سالمندان از دولت حقوق میگیرند؟ کسانی که در روستا و شهرهای کوچک زندگی میکنند، پیرمردان منظورمه، بعد از این که به سن 60 سالگی میرسن از طرف دولت کمکی دریافت میکنن و سن بازنشستگی بستگی به شغل و سختی کار داره. مثلا ما کارمند هستیم و باید حدود 30 سال برای دولت کار کنیم تا بتونیم بازنشسته بشیم، ولی شغلای هم هستن که از لحاظ فیزیکی و جسمی در شرایط سختری هستن. به خاطر همین سن بازنشستگی و مدت کار اونها برای بازنشسته شدن بسیار پایین تر از کارمندا هستش. دوستان واقعا نمیدونم چجوری و چگونه از همه شما دوستان عزیز به خاطر این همه پیام های محبت آمیز تشکر کنم. من شاید از روی کنجکاوی کامنت های سایر کانال ها رو بخونم و تفاوت کامنت ها و طرز برخورد بینندگان رو در کانال خودم و در کانال های بقیه مشاهده میکنم. واقعا شما بهترین بینندگان هستین و همیشه به من لطف کردین، در مواقع سختی به من کمک کردین و در خوشی ها کنارم بودین. از همه شما بسیار ممنونم. اینو از ته دل و با تمام وجود میگم. خب دوست عزیز دیگه نوشته شماره واتساپ شما چیست و آیا در
واتساپ گروه یا کانالی دارید؟ بله، من داخل واتساپ حالا واسه بینندگان یک گروهی تشکیل دادیم که میتونم با هم دیگه گفتگو کنم، ولی خب من به خاطر چند بود وقت نمیتونم به همه بینندگان پاسخ بدم و زمان میبره چگونه پاسخ بدم. این که الانم حدود نیم ساعت پیش بود که این قرص ها رو خوردم. حتما میپرسیم این قرص ها چیه؟ بهش کنم اولی قرص لیتیوم کربنات هستش، بعدیش قرص لاموتریژن هستش، لاموتریژن. آره. و قرص بعدی برای پرفنازین، آره پرفنازین هستش. این دارو حالا شاید حرفای پزشکی که مراجعه کردن بهش رو بخوایم بدونیم. راستش پزشک بعد از این شرایط من رو دید و فهمید اون داروها واقعا اثری نداشتن، به این نتیجه رسید که من افسردگی 2 قطبی دارم. یعنی بعضی از روزها بدون هیچ دلیلی شاد هستم و بعضی از روزها واقعا دپرس میشم و این دپرسی شاید چندین روز طول بکشه، ولی وقتی جلوی دوربین میام سعی میکنم که خودم رو شاد نشون بدم، ولی خب در واقع اون غم داخل وجودم هستش. شاید الان که دارم با افسردگی مبارزه میکنم و افسردگی رو تجربه میکنم، شاید بهترین آرزویی که میتونم واسه شما بینندگان عزیز بکنم اینه که کاش هیچ وقت دچار افسردگی نشید، چون واقعا خیلی سخته. حالا اگر سرما بخورین یا هر چیزی میتونین از طریق دارو، از طریق یا این که استراحت کردن بهتر بشین، ولی وقتی روان آدم مریض میشه واقعا دردناک. امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، با آرامش، طولانی و پربرکتی داشته باشین. دوستتون دارم و خدا نگهدار.